رسوایی جنسی آقای رئیس جمهور رویدادیه که در جریان اون مونیکا لیوینسکی کارآموز جوان کاخ سفید که از سال 1994 به تدریج با رئیس جمهور رابطه نزدیکی برقرار کرده بود و کم کم اقدام به برقراری رابطه جنسی پنهانی میکنه. موضوع این ارتباط در آغاز از طریق یکی از دوستان نزدیک مونیکا لیوینسکی فاش میشه. جمهوری خواهان آمریکا از طریق کنستار دادستان ویژه بیل کلینتون رو در مورد پرونده دیگری که مربوط به آزار جنسی با فرد دیگری بود تحت تعقیب قرار دادند. کلینتون در اون پرونده هرگز محکوم نشد، اما هنگامی که در مورد مونیکا مورد سوال قرار گرفت منکر هر گونه رابطه نامشروع با اون شد. در سال 1999 مجلس سنای آمریکا کلینتون رو به اتهام ادای شهادت دروغ و تلاش برای جلوگیری از اجرای عدالت محاکمه کرد، اما اون با یک رأی اضافی تونست از برکناری رهایی پیدا کنه. برخی از منابع خبری اصل ماجرا رو توطئه‌ای از سوی اسرائیل در جهت منافع اسرائیل میدونن، چون که همزمان اعترافات مونیکا همراه میشه با کنفرانس سه‌جانبه صلح خاورمیانه و مشخص شدن یهودی بودن مونیکا و همچنین فشارهای کلینتون به اسرائیل برای توقف شهرک‌سازی‌های جدید. و از همه مهمتر فایل صوتی از حین رابطه مونیکا و کلینتون وسیله‌ای بود در دست موساد برای فشار و تسلیم کلینتون برای شهرک‌سازی‌های بیشتر اسرائیل در فلسطین اشغالی. پدر مونیکا سرطان شناس بود. او یهودی زاده‌ای بود که پدرش از دست آلمان‌های نازی به السالوادور و بعد به ایالات متحده فرار کرده بود. پدر بزرگ مادری مونیکا از یهودیان لتونی بود و مادر بزرگ مادریش از خانواده یهودی روس تبار بود. کلاً چندین نسل مونیکا یهودی بودند و اون و خانواده‌اش در کنیسه سینای در لس آنجلس رفت و آمد داشتند. مونیکا به کمک یکی از اقوامش تونست به عنوان کارآموز بدون حقوق در کاخ سفید مشغول به کار شه و تا سال 1998 که رسوایی اخلاقی اون با آقای رئیس جمهور بیل کلینتون برملا شد در دفتر قانونگذاری کاخ سفید کار میکرد. رسوایی جنسی آقای رئیس جمهور در اواخر دهه 90 میلادی جمهوری خواهان کنگره رو واداشت که رئیس جمهور دموکرات رو به اتهام دروغگویی در معرض استیضاح قرار دهند. با انتصاب بازرس ویژه تحقیق و تفحص مفصلی در این رابطه شکل گرفت، اما نهایتاً بیل کلینتون در قدرت باقی موند و تا سال 2002 به عنوان رئیس جمهور آمریکا کار کرد. جالب این که مونیکا بعداً اعتراف کرد که بیل کلینتون پیش از آخرین رابطه جنسیش با او میدونسته که رابطه جنسی تلفنی هر دوشون لو رفته، اما به مونیکا گفته بود اگر کسی در مورد صحبت‌های تلفنی چیزی از او پرسید ادعا کنه که همه این قضایا شوخی بوده. مونیکا که اکنون 44 سال داره گفته هنوز با اظهاراتش در سال 2014 که گفته بود رابطه جنسی او با بیل کلینتون با رضایت خودش بوده موافقه، اما حالا وقتی به تفاوت میزان قدرت خودش که در اون زمان 22 سال داشته و بیل کلینتون که 49 ساله بوده و روی صندلی قوی ترین رهبر جهان می نشسته نگاه میکنه، اون رو در قالب گفتمان جنبش میتو به تعریف سوء استفاده از قدرت نزدیک میبینه. کلینتون هم بعدها در یک مستندی در این رابطه به سازندگان این مجموعه گفت کاری که من کردم بد بود،
اما نیتم این نبود که احمقانه ترین کاری رو بکنم که میتونم انجام بدم و همچنین گفت که بابت تأثیرات بد این رابطه بر زندگی خانم مونیکا لوینسکی ناراحته. هیلاری کلینتون همسر بیل کلینتون در این مستند از تأثیر مخرب این رابطه بر زندگیش میگه. او گفت درد و رنجش این خیانت برای من خیلی شخصی بود. باورم نمیشد که همسرم به من دروغ گفته بود و واقعا این موضوع برای من ناگوار بود و به همسرم گفتم قبل از پخش شدن این خبر در همه جا اول از همه باید به دخترمون چلسی واقعیت رو بگی. او توضیح میده که بعد از پخش خبر این رابطه و جنایت حتی نمیخواستم با همسرم روبرو بشم. تصمیم من این بود که با او بمونم. فکر میکنم که نظر بعضی ها هم این بود که تصمیم درستی گرفتم و نظر بعضی هم این بود که تصمیم غلطی گرفتم. بیل کلینتون هم به سازندگان این مجموعه گفته بود که حرف زدن با دخترش چلسی در این باره کاری واقعا وحشتناک و سخت بود. گوردن توماس در کتاب خودش پیرامون فعالیت‌های جاسوسی موساد در آمریکا با استناد به اسناد و شواهد مونیکا لوینسکی رو عامل موساد معرفی میکنه و هدف از برقراری رابطه جنسی بین مونیکا و بیل کلینتون و همچنین جمع‌آوری اسناد و مدارک و ضبط تصاویر از این رابطه پنهانی رو فقط در راستای هدف موساد برای تحت فشار قرار دادن کلینتون عنوان میکنه. بعضی از تحلیلگران ماجرای مونیکا گیت رو عملیاتی طراحی شده از سوی اسرائیل برای ضربه زدن به کلینتون به دلیل فشارهای او برای توقف شهرک‌سازی از سوی صهیونیست‌ها عنوان می‌کنند. این ماجرا و تماس‌های تلفنی این دو نفر که گفته میشه حاوی صحبت‌هایی در مورد رابطه جنسیشون بود توسط سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل و بریتانیا و روسیه شنود شده. به ادعای یکی از کسانی که در مورد اون کتابی نوشته، نخست وزیر وقت اسرائیل از این ماجرا همچنین به عنوان اهرم فشاری برای آزادسازی یک جاسوس اسرائیلی استفاده کرده. بوریس یلتسین رئیس جمهور وقت روسیه در کتاب خاطرات خودش تاکید کرده بود که فایل صوتی تماس‌های تلفنی شنیع این دو نفر رو با تمام جزئیاتش گوش کرده. امیدوارم این موضوع رو دوست داشته باشین. اگه دوست داشتین لایک کنید، کامنت بذارید و با دیگران هم به اشتراک بذارین. و اگه کانال رو ساب نکردین حتما ساب کنید و کلید زنگوله رو هم بزنید که به محض گذاشتن ویدیوهای جدید از اون باخبر شین. تا ویدیوهای بعدی به خدا میسپارمتون. خدا نگهدار.